رأی نمیدم تحکیه هیچی، تمام توانم میزم یه تمام اطرافیانم رأی نده. با این اخباری که هر روز داری میشنویم دیگه واقعا صندوق رأی معنی میده. ما خیلی وقت اسممون رو میگن دشمن، سالیان سال اینا تقسیم کردن خودی و غیر خودی. ما خیلی وقت منافق، وطن فروش اینقدر بهمون لقب داده. البته الان شدیم ملت فهیم، از این انتخابات میشه کاملا برعکس میشه ملت فهیم، ولی دیگه به هیچ عنوان با هر فریب اینا رو نمیخوریم. هرچی دوست دارن بهمون